یکی از توهمات بیپایان انسانیت اینه که همواره به دنبال راه حل در حیطه فکر هستش. در حیطه فکر وقتی که از فکر به این منظور استفاده میشه که به هدفی رسیده بشه، این که از فکر استفاده میشه که به اصطلاح مشکلات حیاتی رو حل بکنه، این عملاً هیچ وقت به هیچ گونه راه حلی قطعی در پایان دادن یک بار و برای همیشه به اون مشکلات تصور شده نیست. به عبارت دیگر هیچ راه حلی در حیطه باورها و اعتقادها نمیتونه پایان مشکل باشه، بلکه یک راه حل باز خلق شدن و تبلور همون مشکل در تداوم همان راه حل در یک زایش اشکال گوناگون دیگری از همون مشکل هست. به عبارت دیگر راه حل جایگزینی یک مشکل با مشکل دیگر است، چرا که این خصلت فکر در همه قدرت باورسازی خودش هستش. اگر فکر میتونست مشکل رو یک بار و برای همیشه پایان بده، اون موقع اون فکر در همون واقعیت زایی باورها و اعتقادات هم خودش هم به پایان میرسید. یعنی اینکه اگر فکر به واقع میتونست مشکلات رو حل بکنه، خود اون پایان فکر در ماهیت مشکل بودن خودش هستش. پس چنین اتفاقی نمیفته. فکر نمیخواد که پایان خودش رو ببینه، بلکه فکر میخواد همواره در این انعکاسی از راه حل و مشکل بودن خودش رو تجربه بکنه. به خاطر همینه که در تاریخ انسانیت هیچ وقت مشکلات به پایان نمیرسن. همیشه مشکلات تکراری هستن. تاریخ همیشه تکرار میشه. هر چیزی که ما مشکل میپنداریم، از جنگ و کشتار و قحطی و نیستی و نمیدونم عدم عدالت و اسارت و عدم آزادی و نژاد پرستی و هر چیز دیگه، هر مشکلاتی که در اون سیطره و حیطه انسانیت وجود داره، هیچ وقت نمیتونه توسط فکر حل بشه. شما یه نگاه بکن به همین سازمان ملل. سازمان ملل یه جوک بسیار تلخی ها. کدوم سازمان ملل؟ کدوم عدالت؟ کدوم حقوق انسان؟ human rights کجا اینا وجود داره؟ پس این نشون میده که این مشکلات همیشه تکرار میشه. این نشون دهنده اینه که هیچ راه حلی در حیطه انسانیت نمیتونه به این مشکلات پایان بده، بلکه در تمام ساختارهایی که به وجود میاره همون مشکلات رو در اشکال متفاوت باز خلق میکنه و یک توهم راه حل رو به وجود میاره. پس در واقع اون چیزی که همیشه در یک تداوم عملی قرار میگیره مشکلات هستند. مشکلاتی که در راه حل ها خودشون رو نشون میدن و راه حل هایی که همواره مشکلات رو میزایند. اینا همدیگر رو بارور میکنند. پس راه حل جایگزینی یک شکل از مشکل با شکل دیگری از مشکل هست. این تنها واقعیت راه حل هستش. این که ما فکر بکنیم که به اون واهی بهشتی میرسیم، این در واقع همون امیدیه که این راه حل در اون چارچوب باوری خودش میخواد شکل بده. به قول معروف همواره ما رو به دنبال نخودسیا میفرسه. این درک اگر تماما وجود من و شما رو بگیره، اون موقع خیلی بهتر میشه از فکر در اون چیزی که
جایگزینی یک مشکل با مشکل دیگر هست، بهتر میشه استفاده کرد و اون بار سنگین متوهمانه فکر هم از دوش من و تو به غایت کمتر خواهد شد. اما هرگز و هرگز و هرگز این مشکل زایی نابود نخواهد شد.